از این پس اکانت های کاربران دارای دو حالت فعال و غیر فعال تبلیغاتی خواهند بود. چرا؟ این یعنی محدودیت تبلیغاتی به منظور حفظ تعادل اقتصادی و اطمینان از مفاد حلال و همچنین ارزشمندی و ارزش‌گذاری به عدالت، شفافیت و فعالیت واقعی کاربران پروژه جهانی AFG. روزانه سیستم برای داشبورد اکانتتان دو ویدیوی کوتاه را در اینجا برایتان نشان می‌دهد. کاربران باید روی آن کلیک نموده و تبلیغات را ببینند. اگر این تبلیغات روزانه دیده نشود و شمار تبلیغات دیده نشده به 60 برسد، اکانتتان به صورت اتومات غیر فعال می شود و تا زمان سپری نمودن درخواست دوباره فعالسازی اکانت هیچ گونه مفاد هم از استیکینگ دریافت نمی کنید. زمانی که وارد اکانت خود می شوید، در اینجا عدد 2 را می بینید و در قسمت پایین عدد گزینه ویو اد را کلیک نموده و هر دو ویدیو را تماشا می کنید. بعد از تماشای ویدیو، صفحه داشبوردتان این گونه ظاهر می شود، یعنی عدد 2 به 0 تبدیل می شود و در پایین هم فعال بودن اکانت به رنگ سبز اکتیو می باشد. هدف از راه اندازی تبلیغات هوشمند چیست؟ جلوگیری از سوء استفاده و کسب درآمد بدون فعالیت، افزایش تعامل کاربران برای رشد و تقویت پروژه، اطمینان از این که فقط کاربران واقعی و فعال مفاد دریافت می کنند و رعایت اصول شرعی و اخلاقی، زیرا باور داریم که هیچ درآمد بدون انجام کار حلال و پایدار نیست.